مگه اینجا باش هاپوه خب کاروانسرای نظام الدوله ببینین زمانی که ما اطلاعاتی که از این کاروانسرایی هستش که معروف به کاروانسرای شهاب الملک نظام الدوله. شهاب الملک کی بوده؟ شهاب الملک یکی از افرادی بوده که در مشهد ساکن مشهد بوده. در یه مقطعی میشه نظام الدوله و حاکم خراسان. در قبل از ناصرالدین شاه حدود 170 سال پیش شهاب الملک میاد در اینجا میبینه که این کاروانسرا در واقع ظرفیتش تکمیله و این منطقه نیازمند یک کاروانسرای جدیدیه. میاد این کاروانسرا رو شروع میکنه به ساختن در قبل از ناصرالدین شاه. مثلا فرض کنین 100 سال بعد از اون کاروانسرا رو شروع میکنه به ساختن. بنا به دلایلی حالا این فوت میکنه و این کاروانسرا متروکه میشه، یعنی به بهره برداری نهایی نمیرسه. ناصرالدین شاه که میاد اینجا رد میشه این بنا رو میبینه. تو عکسای قدیمی ناصرالدین شاه اینجا دیده میشه عکساش. بنا رو میبینه میگه این چرا کاروانسرا اینجا متروکه؟ میگه آقا این مال شهاب الملک نامی بوده و تکمیل نشده. صدا میزنه که آقا بریم پیدا کنیم. میگن خودش فوت کرده، بچه‌هاش رو صدا میکنه. بچه‌هاش میان اینجا و ناصرالدین شاه میگه که باید اینجا تکمیل کنیم، اینجا نیازمند کاروانسرای در واقع تکمیل شده است. بچه‌های شهاب الملک به دستور ناصرالدین شاه میان اینجا رو تکمیل میکنن و بعد اینجا هم به صورت گردشگر و بون زائر، البته ما میگیم زائر، به زائر شروع میکنه به خدمات دهی و تا مدت مثلا همین اواخر دوره قاجار اول پهلوی اینجا فعال. ولی این رباط یا این کاروانسرا بعد از اون کاروانسراست. این مد نظرتون باشه. به طور کلی از نظر کلی که نگاه می‌کنید ساختار معماری و پلانی که داره و ساختار و انسجام مسالش به کیفیت اونجا نیست. اینجا کیفیت شکنی پایین‌تر. اصلا این از مدل های نخوبه. ما یک مدل استاندارد داریم به نام کاروانسرای حیاتدار. عرض کردم یه مدلی که الان شما می‌بینید کاروانسرای حیاتدار. کاروانسرای حیاتدار رو ما بیش از 1000 سال در معماریمون داشتیم. یعنی در خراسان رباط ماهی در جاده سرخس یکی از قدیم‌ترین رباط‌های خراسانه که ما فکر میکنیم مربوط به دوره غزنوی باشه. رباط ماهی قبل از رباط شرف. قدیمی‌ترین رباطی که ما در خراسان داریم رباط ماهی هست که اونم پلانش پلان حیاتدار. پس بنابراین سنت ساختن کاروانسرای حیاتدار حداقل ما 1000 سال در ایران سابقه‌اش داریم که اینا جز آخرین رباط‌هایی هستش که کاروانسرا حیاتداره و بهش میگیم کاروانسرای حیاتدار که خب یک حیات مرکزی دور تا دور شما فضاهای حجره مانند دارید و اونهایی که مقابلش هست ایوانچه هست اصطلاحاً که البته پشت اینا اگه اون درهای کوچیک رو بعد داخل توضیح میدن. اون درهای کوچیکی شما ملاحظه میکنید اینا درهای حجره‌های پشتی هست. یعنی شما یک ایوانچه دارید و یک در به سمت حجره پشتی که حجره‌ها کار اتاق رو می‌کردن. اتاق‌هایی هستن که پشت این ایوانچه‌ها هستن. بعد پشت تمام اینها استبل داریم. فضای استبلی پشت اینها هستن. پس شد حیات. البته ما یک فضای ورودی داریم که بهش میگیم هشتی ورودی، ایوان ورودی، هشتی ورودی، حیات. در پیرامون حیات حجره داریم، پشت حجره‌ها استبل. این پلان کلی بناها کاروانسراهای در واقع مناطق
ها بله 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 برای اینجا فرمش فرق ها اینا استقلال بیشتری دارن و هر کدوم یک اتاق داره برای خودش کاملا میخوره بون منحرف میشه مستقیم نمیره. نه اینجوریه دیگه ها اینا برای چیز بوده اینا که اسلحه و اینا توش میذاشتن مثلا مهاجما رو دفن از کردن پشتمون میذارن فیلم رد میشه توفنگ این بالا نگاه بالاییه مدل استفاده به تیره. ببینید اصلا خدمتتون ببینید حالا به طور کلی مهم اینه که این پلانی که شما می‌بینید این برجایی که 4 طرفش هست ما گفته نباید اینجا که برج داره وسط هم برج داره گوشه هم برج داره باز دوباره پشت هم برج داره یعنی 4 تا برج نیست در اضلاع 3 تا برج یعنی 3 ردیف میشه به عبارتی 7 تا برج میشه باره کرد. ببینید موضوع نگهداری و اون سیستم بهره برداری از کاروانسرای مدل خاصی کسانی که وارد کاروانسرا می شدن 2 حالت داشته یا مثل امروزی ها پول مثل هتل مثلا پول میدادن بابت اقامتشون بعضی از کاروانسرا اینجوری نبوده اقامت مجانی بوده ولی اون علفی که میدادن به این حیوانات اونجا یا خدماتی که میدادن پولش میگرفتن برای که یک آپشنی باشه و یک جذابیتی داشته باشه پول نمیگرفتن برای اقامت برای به اصطلاح اون خدمات پول میگرفتن یک رقابتی بوده ولی همیشه کاروانسرا سالار یا کاروانسرا سالار یا کاروانسرا بان یا نگهبان کاروانسرا داشتیم اینجا حتما یک مدیریت داشتیم نگهبان داشتیم الان اگه دقت بکنید یکی از اینها فرق میکنه یا این در اگر ببینید این در تو بدنها همه دیگهشون در نداره مثلا این یکی در این برای چیه این برای اینه که اون نگهبان کاروانسرا از اینجا کنترل کنه رفت آمد تقریبا همه کاروانسراها یک اتاق مدیریت داشتن یک اتاق نگهبانی داشتن یک اتاق مسئولیت اون امنیت و خدمات اینا رو بهده اصلا یک فرمولایی داشته یک داستانه داشته تمام اینا وقتی که وقف می شده یک وقفنامه داشته نحوه نگهداری نحوه مدیریت نحوه پول گرفتن بعضی از کاروانسرا وقفی بوده رایگان بود بعضی از کاروانسرا پولی بوده این هم با هم فرق میکنن الان این کدوم بوده؟ این کاروانسرا به احتمال خیلی زیاد کاروانسرایی بوده که وقفی بوده چون شهاب الملک مثل اسحاق خانی اومده این رو وقف زائرین کرده گفته زائرین امام رضا که میرن زیارت اینجا رایگان به اصطلاح وقف اقامت کنن ولی خدماتی که میدادن به اینها علوفی که میدادن به این حیوانات به همون در واقع غذایی که برای مهمانا بود و علوفی که برای حیوانات اونا هضم میکردن و طرف پول میداده اونا از همون محل علوفی که میفروختن یا خدماتی که میدادن درآمدشون رو کسب میکردن غذا هم پس پخت میشده بله یا البته غذا معمولا همراه کاروانیان غذا به خودشون میآوردن یک فضا میدادن خودشون درست بله مثلا چیزایی مثل لبنیات مثل شیر چیزایی که قابلیت جابجایی نداشتن رو اینا رو میفروختن یعنی میخریدن از کاروانسرا سالار ولی غذای خشک مثلا غذا در طول سفر معمولا غذاهای خشک بوده غذاهای چیزی نبوده که نیازمند نگهداری باشه مثلا شما که تو متون نگاه میکنی میگه که ماهی خشک یا گوشت خشک یا نان خشک یا نمیدونم کشک تمام اینا خشک بوده که اینا جابجا کردنشون با همراه با کاروان امکان پذیر باشه بنابراین اینها که دیگه مثلا غذای آماده به اینا میدادن مثلا اینا به اون صورت نبوده بیشتر اون خدماتی بوده که به اصطلاح برای حیواناتون استفاده میشه یا برای چیزایی میشه. آقای طغرایی بزرگوار داخل نمیشه بریم در بساط راجع به حیات خلوت‌ها لطفاً یه توضیح بدید و راجع به این مسجد که کی ساخته شده اینجوری الهام شده. این مسجدی که شما می‌بینید این مسجد بعد از کاروانسرا ساخته شده احتمالاً شاید تو همین مثلا 100 سال گذشته ساخته شده اومدن در مجاورت این آب بخشن نه با خب نخواهش بعد اصلا خدمتتون که اینجوریه
چی از میگم خدمتتون؟ مسجد که بعدا ساخته شده که تو برنامه حفاظت و مرمت اینجا خب مسجد باید تو حریم دیگه باید با رضایت مالکین این مسجد برداشته بشه. یک مسجدی رو بهتر از این در یک جای نزدیکتر درست کنن که برای اهالی استفاده بشه. اصلا خدمتتون که حیات اینجا خیلی از حیات‌های بنا اینجوریه، در گوشه‌های 4 گوشه حیات، یعنی در پشت حجره‌ها و جایی که استبلا شروع میشه سر این 4 تا کنج ما اینجا یک حیات کوچیک داریم. یعنی شما از حیات مرکزی وقتی وارد میشین در گوشه وارد یک حیات کوچیک میشین که این حیات کوچیک سرپوشیده بوده، گنبد داشته، بعضیشون سرباز بوده. بعد اونجا تقسیم مسیر بوده، یک مسیر میرفتید به پشت استبلا این سمتی، یک مسیر میومده پشت استبلا این طرفی. این از این نظر پلانش جالبه، یعنی گوشه ها البته اکثر ربات‌ها اینجوری هستن، رباتایی که استبل سرپوشیده دارن گوشه های 4 گوشه حیات یک فضاهای تقسیم دارن که اینجا هم خوشبختانه هست. حالا اینجا سرباز یعنی حالت حیات، یک حیات به اصطلاح حیات خلوت داره. کارکرد دقیقش چیه؟ اینا کارکرد دقیقش تقسیم فضای دیگه، یعنی این فضاها رو به حیات وصل می‌کردن. یعنی استبلا وقتی یک طرف با کاروان میومده از توی حیات مرکزی از این گوشه میرفته داخل حیات کوچیک، از اونجا وارد استبل میشده. کی اقامت میکرده داخلش؟ نه استبلن اینا. استبل داره. خب اونا برای ببینیم در زمستون که میشده گرم کردن حجره ها سخت بوده، حیوانات بدنشون گرم بوده. گاهی اوقات پیش میومده که خیلی از افراد در داخل جایی که حیوانات بودن به خاطر گرمای بدن اونها اونجا اقامت میکردن. یعنی ما اقامت رو همراه با اون حیوانات هم داریم، در حجره هم داریم. این همچه حالتی داره. بعض وقتا هم طرف ترجیح میداده کنار مثلا جنسش باشه، کنار کالاش بشینه یا بخوابه. حالا برای احتیاط بیشتر کنار کالا و کنار اون به اصطلاح لوازمش میخوابیده. و اینکه گفته میشه بعضی وقتا یه خانواده میومدن کل حیاتو میگرفتن به اقامت خانوادگی، درست نیست؟ من والا ندیدم در جایی در متن تاریخی جایی ندیدم که کلشو میگرفتن از کاروانیان. ممکنه آره. ببین کاروان ها هم خانوادگی ممکنه بوده باشن، ولی کاروان ها معمولا از عموم مردم بودن. مثلا طرف که می‌خواسته مثلا بره مکه، خب از عموم مردم می اومدن دیگه. اینجوری نبوده که حالا یه خانواده خاص خواسته باشه مثلا بره بیاد، معمولا اینجوری نبوده. ما کاروان خانوادگی به اون صورت تو متون نداریم. چرا یک کاروان خاص؟ علتشو میدونید چرا؟ چون تو سفرهای قدیم خیلی تو راه میمردن. بالاخره همه‌شون با هم نمیرفتن که نسلشون منقرض بشه. درود بر شما. بریم سمت حزبش. بعد این مسجد رو روش لایه کشیدن دیگه، اصلش اینجوری نبوده دیگه. این مسجد رو همینجوری میده دیگه. یعنی از 100 سال پیش. نه اینا جدیده. یه چیزی پشتش خب مگه حریمه؟ ادامه. مگه بناهای تاریخی حریم ندارن که تا چند مترشون نمیشه بنای بسازی؟ نه این حریم رو زمانی که ثبت ملی میشه حریم میذاریم. آره. این زمانی که ساخته شده ما ثبت ملی کردیم. یعنی این ساختنه قبل از ثبت ملی بوده. حالا باید در دراز مدت برنامه میده که انشالله این رو برداریم یک جایی که باید بسازیم. نه من کلا دارم باید. منم اتفاقا از بارون خوشم میاد. دوستان بشین. خیلی لطف کردید. بفرمایید.